سلام خوانندگان عزیز، امروز ما همراه شما پاراگراف دوم رو می‌آموزیم که این پاراگراف بخشیده شده است به تبدیل دادن افاده‌ها. درس امروزی ما باشد به دست چهارم باز می‌آید که موضوع امروزه و قانون‌های جمع و ضرب عددها بخشیده می‌شود. بیایید مفهوم‌های اساسی این موضوع رو همراه شما دیده براییم. هنگام حساب نمودن قیمت‌های افاده‌ها با عددهای عمل‌های اجرا کرده می‌شوند که با قانون‌های جمع و ضرب عددهای رقم‌زدنی تابع باشد. این برید به کتاب درسی متماتیکا برای صفحه 6 که در آنجا گفته شده است. یکچند خاصیت‌ها رو دیده می‌بریم. خاصیت یکم خاصیت جایی وصف کنیم. برای دلخواه عددهای A و B چنین دو خاصیت‌ها جای دارند. A جمع B برابر B جمع A. یعنی هنگام جمع کردن دو جمع شونده‌ها سوم تغییر نمی‌یابد و هنگام ضرب کردن ضرب شونده‌ها حاصل ضرب نیز تغییر نمی‌یابد. خاصیت گروه‌بندی در خاصیت گروه‌بندی چنین گفته شده است. برای عددهای دلخواه A، B و C چنین خاصیت‌ها جای دارد. A جمع B جمع C در داخل قوس A جمع B جمع C که شما اونها رو می‌بینید. A جمعی در داخل قوس B جمع C این برابر است بر داخل قوس A جمع C جمع B. اینچنین در پایان حاصل ضرب عددها نیز آورده شده است که این خاصیت‌ها را خاصیت‌های گروه‌بندی نیز می‌نامند. خاصیت سوم این جداشوی ضرب از روی جمع. برای دلخواه عددهای A، B و C چنین خاصیت جای دارد. A ضرب در داخل قوس B جمع C این برابر است با A ضرب B و A جمع C برابر است که آنها را شما دیده ایستاده. بیایید این موضوع رو با مثال‌ها دیده براییم. در مثال یکم چنین آمده است. فهمونید که برابری در اساس کدام قانون جمع یا ضرب نوشته شده است. مثال اول، مثال یکم این مثال شفاهی میباشد. آن را در تخته الکترونیک اجرا نمی‌کنیم، لیکن ما گفته می‌گذاریم که در واسطه کدام خاصیت آنها اجرا کرده می‌شوند. در مثال یکم چنین آمده است. 14 جمع 16 جمع 97 در داخل قوس این برابر است با 16 جمع 14 در داخل قوس جمع 97. طوری که با ما معلوم است هنگام A را با B جمع کردن و با عدد C جمع کردن این با عدد B جمع C جمع A برابر جمع A حاصل می شود که در حالت برعکس. یعنی گفتن ممکن است که در شرط مثال یکم با واسطه خاصیت گروه‌بندی این سوم با هم برابرند. در مثال B باشد چنین نموده است 25 ضرب در داخل قوس 4 جمع 7 این موافق خاصیت تقسیمات یا خاصیت جمع ضرب و عددهای جمع یعنی A ضرب B جمع C این برابر است با عدد A ضرب B و A جمع C. یعنی این خاصیت را خاصیت تقسیمات نیز می‌نامند. از روی خاصیت تقسیمات این دو افاده ها با هم برابرند. بیایید نکن مثال هایی که آنها را خطی اجرا باید کرد دیده می‌بریم. در شرط مثال دوم چنین آمده است. با طرز آسان‌تر اجرا کنید. سه بوتون و از سطح 17 جمع 10 و از 10 دو جمع 9 و از سطح 83 جمع 9 از 10 8. برای ساده‌تر یا بواسطه قلای‌تر حساب کردن ما باید خاصیت تقسیمات را یا خاصیت گروه‌بندی را استفاده کنیم. 3 از سطح 17 را با 0 از سطح 83 جمع نمودن قلای است. برای اینکه هنگام 3 از سطح 17 را با 0 از سطح 83 جمع کنیم عددی یک بلوک حاصل می‌شود. پس اون رو در داخل قوس چنین می‌نویسیم جمع 10 از 10 2 جمع 9 از 10 8 برابر 3 از سطح 17 را با 0 از سطح 83 جمع کنیم عددی 4 حاصل می‌شود. جمع 10 از 10 2 را با 9 از 10 8 جمع کنیم
10 رو به 9 جمع کنیم 19 0.2 رو به 0.8 جمع کنیم عددی 1 حاصل شده 19 رو به 1 جمع کنیم عددی 20 حاصل می شود پس 4 رو به 20 جمع کنیم عددی 24 حاصل می شود پس قیمت ifade این عددی داده شده به عددی 24 برابر است مثال B رو اجرا می کنیم در شرط مثال B چنین ifade آمده است 15.821 مینوسی 3.9 مینوسی 4.7 و جمع 6.879 برای حساب کردن قیمت عددی این ifade خاصیت گروه بندی را نیز استفاده میبریم برابر از بس که 15.821 را ما میتوانیم 6.879 را جمع کرده عددی یک لوح را پیدا کنیم پس این را به این آباد گرفته چنین می نویسیم 15.821 جمع 6.879 از ifade دویم باشد مینوس را از قوس می براریم و در داخل قوس 3.9 جمع عددی 4.7 حاصل می شود در نتیجه حساب می کنیم 15.821 جمع 6.879 این به عددی 22 برابر است آن را می نویسیم 22 مینوس 3.9 جمع 4.7 باشد موافقا به عددی آن را حساب می کنیم 3.9 جمع 4.7 موافقا به عددی 9 را به 7 جمع کنیم 16 یک در خاطر 3 را به 4 جمع کنیم 7 با 1 در خاطر 8 برابر است که آن به 8.6 برابر بوده از عددی 22 که آن را تکناکی اجرا میکنیم 8.6 را ترک میکنیم موافقا چنین اجرا کرده می شود از 6 برود 4 از 21 8 برود عددی 13 برابر است پس قیمت عددی این ifade به عددی 13.4 برابر می شود که ما برای حساب کردن قیمت این ifade خاصیت گروه بندی را استفاده کردیم مثال 3 را دیده می براییم در شرط مثال 3 چنین آمده است عملها را اجرا کرده فهمانید که برابری در اساس کدام قانون جمع ضرب نوشته شده است مثال 3 شرط مثال 3 را می نویسیم که آن چنین است a 5.3 تقسیم 4 جمع 13.3 تقسیم 4 برای اجرا کردن قیمت این ifade بیایید ما اول این ifade را ساده کنیم و گوییم که یا اینکه نشان دهیم که آنها با واسطه کدام قانونیت جمع یا ضرب کرده شدند از بس که 3 تقسیم 4 با 3 تقسیم 4 کسری برابر است عددی 5.3 تقسیم 4 را به نمود کسری چنین می نویسیم 5 جمع 3 تقسیم 4 جمع 13.3 تقسیم 4 را به نمود 13 جمع 3 تقسیم 4 نوشتن ممکن است که آن برابر است موافق قانونی گروه بندی یا جای وصل کنی جمع شونده ها چنین می نویسیم 5 جمع 13 جمع 3 تقسیم 4 جمع 3 تقسیم 4 در نتیجه 5 را به 13 جمع کنیم 18 حاصل می شود مخرج عمومی این دو کسر به 4 برابر است 3 را به 3 جمع کنیم عددی 6 حاصل می شود پس اختصار می کنیم 18 بوتون 6 را به 4 اختصار کنیم به 3 تقسیم 2 برابر بوده که نتیجه آن به 19 بوتون 1 تقسیم 2 برابر است که به نمود کسری آمیخته آن را نوشتیم مثال B را اجرا می کنیم در مثال B عیناً چنین مثال داده شده است که آن موافقاً به 19 بوتون 5 تقسیم 6 جمع 10 بوتون 1 تقسیم 3 داده شده است برای حساب کردن قیمت این ifade موافقاً مثال A چطور در مثال A ما اجرا کردیم عیناً در مثال B این را به نظر گرفته اجرا میکنیم 19 جمع 5 تقسیم 6 یعنی کسر یکم را به نمود سوم چنین می نویسیم کسر دوم را نیز عیناً همین طور می نویسیم
10 butun cami 1 taqsim 3. در نتیجه خاصیت گروه بندی رو استفاده برده 19 رو با عددی جمع کنیم عددی 29 حاصل می شود جمعی با 6 و 3 مخرج عمومی خردترین کرتی عمومی به 6 برابر است 6 رو به 6 تقسیم کنیم 1 6 رو به 3 تقسیم کنیم 2 حاصل می شود پس 5 جمعی 2 حاصل شد که این برابر است به عددی 29 جمعی 7 تقسیم 6 7 رو با 6 هنگامی تقسیم کردن 1 بوتون حاصل می شود که 1 رو با 29 جمع نماییم عددی 30 حاصل می شود که آن به 30 بوتون 1 تقسیم 6 برابر است پس گفتن ممکن است که برای حل کردن این مثال ما خاصیت جای واسکنی جمع شونده خاصیت گروه بندی جمع شونده ها رو استفاده برده قیمت این ifade ها رو حساب کردیم بیایید مثال چهارم رو دیده برایم در شرط مثال چهارم چی آمده است با طرز آسانتر قیمت ifade رو حساب کنید مثال 4 می نویسیم در مثال چهارم چی آمده است 50 ضرب 1 از 134 ضرب 0 از 2 برای آسانتر قیمت عددی این ifade رو حساب کردن ما چنین قانونیت رو یا اینکه خاصیت رو استفاده برده حساب میکنیم از بس که 50 رو با 0 از 2 ضرب کنیم خیلی ساده می شود برای آنکه 50 ضرب 0 از 2 این به عدد 10 برابر است از بس که 5 رو به 2 ضرب کنیم به عدد 10 برابر می شود پس خاصیت جای واسکنی ضرب شونده رو استفاده برده چنین می نویسیم 50 ضرب 1 از 134 ضرب 0 از 2 این چنین ما خاصیت گروه بندی ضرب شونده رو استفاده می بریم یعنی در داخل قوس 50 رو با 0 از 2 ضرب کرده بعد به عدد 1 از 134 ضرب میکنیم که آن موافقاً برابر است به 50 رو به 0 از 2 ضرب کنیم به عدد 10 برابر است پس 10 رو به عدد 1 از 134 ضرب نمودن عدد 13 از 134 حاصل می شود که قیمت این ifade به حساب می رود این بود مثال چهارمی موضوع امروزی ما مثال پنجم را دیده می براییم در شرط مثال پنجم چنین آمده است عددها را با اساس قانون گروه بندی جمع اجرا کنید یعنی با ما مثال داده شده است که با واسطه قانون گروه بندی جمع را استفاده کرده قیمت این ifade را حساب کنیم 7 ضرب 2 بوتون 3 تقسیم 7 برای حساب کردن قیمت این ifade ما باید قانون جمع و ضرب را استفاده کرده یا اینکه این قانونیت را قانون تقسیمات نیز میگویند آنها را به نظر گرفته چنین اجرا میکنیم می نویسیم 7 ضرب 2 بوتون 3 تقسیم 7 را به نمود سومه می نویسیم 2 جمع 3 تقسیم 7 پس خاصیت سوم را استفاده میبریم که در آن چنین گفته شده است 7 را به عدد 2 ضرب میکنیم یعنی هر یک اعضای در قوس بوده رو با ضرب شونده در پیش ایستاده ضرب میکنیم جمع 7 ضرب 3 تقسیم 7 حاصل میشود پس از اختصار و تبدیل دادن حاصل میکنیم 14 جمع 3 که آن به عدد 17 برابر میشود این بود مثال پنجم موضوع امروزی ما مثال ششم را دیده میبراییم در مثال ششم چنین آمده است حاصل ضرب 24 ضرب در داخل قوس 1 تقسیم 6 مینوس 1 تقسیم 12 را حساب کنید برای حساب کردن آن ما خاصیت تقسیمات را استفاده میبریم می نویسیم مثال ششم و چنین آمده است 24 ضرب 1 تقسیم 6 مینوس 1 تقسیم 12 ما میتوانیم این مثال را نیز با واسطه عملها اجرا کنیم لیکن خیلی قلای می شود اگر این مثال را یا اینکه قیمت این ifade را با واسطه خاصیت تقسیماتی یا خاصیت ضرب عدد به عدد جمع شونده استفاده بریم 24 ضرب 1 تقسیم 6 مینوس 24 ضرب 1 تقسیم 12 در نتیجه اختصار میکنیم 6 را به 24 تقسیم میکنیم
این به 4 برابر است. 24 را به 6 تقسیم میکنیم، این به 4 برابر است. 24 را به عدد 12 تقسیم کنیم، این به عدد 2 برابر می شود. پس قیمت عددی آن به عدد 4 مینوس 2، یعنی که این به عدد 2 برابر است. پس قیمت عددی مثال ششمی داده شده به عدد 2 برابر شد. برای مستحکم کردن موضوع امروزی ما به شما یک چند مثال برای کار مستقلانه پیشنهاد کرده می شود که آنها را در پایان شما می بینید. با همین موضوع امروزی ما به انجام رسید. خیر تا درس آینده موفق باشید.